رشد واقعی با پذیرش اشتباهات آغاز می شود. درود و عرض ادب خدمت دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز پنجشنبه 6 آگوست 2026 هست. ما طبق روال می‌خوایم لایف تریدمون رو انجام بدیم و اینکه خدمتتون عرض کنم که امروز اخبار اقتصادی مدعیان بیکاری رو داشتیم که کمتر از پیش بینی ها منتشر شد. ساعت 3:30 به وقت بروکر منتشر شده و خدمتتون عرض کنم که بریم ببینیم که بازار چجوری حرکت کرده و امروز چجوری میتونیم کارمون رو انجام بدیم. فعلا ما تو این هفته 2 ضرر داریم دیگه. دیروز هم که ریسک فری شد معاملمون، فعلا با 2 ضرر عقب هستیم. بریم ببینیم که امروز چجوری میتونیم کارمون رو انجام بدیم. با من همراه باشید. بله، میبینید که اخبار اقتصادی امروز مدعیان بیکاری بوده که کمتر از پیش بینی ها منتشر شده. خب تاثیرگذاری متوسط رو داره. بریم ببینیم که چارت چجوری حرکت کرده، باش همراه بشیم. بله، میبینید که توی روزانه دیروز یه حرکت خیلی قدرتمند کرد و آخر روز برگشت پایین و یک شادو زد دیگه. این شادویی که میبینید نشون دهنده یه جورایی فشار فروش هست دیگه. بعد ببینیم که امروز آیا میخواد که حالا اصلاحی بکنه و نزولی بکنه، حالا حدوداً تا اینجاها یا حالا تا یه حدودای اصلاح بکنه و بخواد دوباره بره بالا. من فکر میکنم که بخواد این کارو بکنه. حالا امروز هم اگر نکنه فردا احتمالاً بخواد بکنه. البته پیش بینی های اخبار NFP به سود دلار هست و احتمال داره که حالا بخواد که نوسانی ایجاد بکنه و اینکه بخواد به حرکت صعودیش هم ادامه بده. هیچ 100% وجود نداره برای بازار و همش احتمالاته. در صورت ما کار خودمون رو انجام میدیم. میبینید که تایم روزانمون سقف و کف روز قبل رو من مشخص میکنم. خب سقف و کف روز قبل رو من مشخص کردم و حالا اینجا یه گرهی هست دیگه، یعنی با سقف پیروز هم یه تقریبا همپوشانی داره. البته تو روزانه همپوشانی دیگه، توی مثلا 5 دقیقه فاصله خب خیلی یعنی به اندازه یک معامله‌ای که ما می‌کنیم هست. حضورتون عرض شود که فعلا توی این رنج هستیم و تو دل کندل دیروز هستیم. بریم تایم 4 ساعتمون رو بررسی بکنیم. بله، تو تایم 4 ساعته من لگ اصلی رو مشخص کردم. این لگ اصلی من هست و حالا 50%ش که به این FVG میخوره و اینجا هم یه گره خیلی مهم داریم و همینطور این FVG. فعلا نقدینگی های مهممون اینجا هست دیگه. میتونه به 50% برسه یا به زیر 50% که اعداد فیبوناچی 61.8 و حدوداً 79 78 این عددهای روند هست دیگه، به اونا میتونه برسه و حالا عکس العمل نشون بده دیگه که FVG و گره و اینا هم داره. در صورت توی 4 ساعته هم ما توی این لگ هستیم که الان توی قسمت گرون فروشیش هستیم. بله، کندل ها ببینید از اینجا که این نزول رو کرده، اینجا کف‌های بالاتر زده و سقف پایین‌تر، اینجا کف بالاتر، سقف بالاتر، کف بالاتر، سقف بالاتر، اینجا سقف و کف بالا و پایین زده. خب کف پایین‌تر قوی‌تری زده، سقفش هم بالاتر هست از کندل قبل ولی کندل نزولی بوده دیگه. الان اینجا فعلا در حال حاضر بسته نشده ولی خب کف بالاتر زده و تو دل کندل قبلی هستش. میتونه که این یه حمله‌ای بکنه بعد بیاد پایین، نزول میتونه بکنه ولی بازم باید ببینیم که بازار میخواد چیکار بکنه دیگه. تو لحظه باز شدن میتونه نزول بکنه، میتونه اصلا بره بالا بعد بیاد پایین، ولی باید ببینیم که ما میتونیم همراهش بشیم و توی نقطه درستی وارد بشیم که نوسان ما رو از بازار بیرون نندازه. خب یه تک معامله هم ما داریم در روز، یه مقدار باید با احتیاط‌تر وارد بشیم که تو بازار بمونیم یا سودمون رو بگیریم و ضرر نکنیم. خب تایم 1 ساعتمون رو میبینیم. من سقف و کف لگ مهمم رو مشخص کردم. این لگ اصلی من هست که حالا تو دلش سقف و کف امروز هم هستش و خیلی فشردگی داره دیگه.
ببینید اینجا یه فشردگی ایجاد کرد، یه ذره شکوندش، حالا برگشته بالا، میتونه که اینجا بازی بکنه و بیاد پایین، حالا حداقل تا کف لگ برسه. میتونه هم بره بالا چون اینجا یه دونه گره مهم داریم و نقدینگی اینجا داریم، بیاد بالا از اینجا مثلا بریزه. اینها نقاطی هستن که احتمالش زیاده که بخواد بهش برسه، چون نقدینگی این بالا داریم و یه گره مهم، حالا تو پایینتر این گره توش FVG هستش و میتونه که بهش برسه. میتونه هم نه، از همینجا رو که نتونست بشکنه بیاد پایین، ادامه مسیرش رو بیاد پایین. بعد ببینیم که باز شدن بازار چه ریاکتی قیمت بهش میده. بریم تایم 15 دقیقه‌مون رو ببینیم. بله من مشخص کردم سقف و کف لگ مهمم همون لگ 1 ساعت هست، چون توی 15 دقیقه هم این لگ از همه مهمتره، تو دلش هستیم، ولی خب سقف و کف روز هم هست دیگه. اینجا دقیقاً اون گره هست که توی 15 دقیقه هم گره هست، ولی توی 5 دقیقه FVG هست، بهتون نشون میدم که میتونه مهم باشه، میتونه حمله بکنه بعد بیاد پایین، یا میتونه که از همینجا بازی بکنه و بیاد پایین، یا میتونه اصلا بیاد اینجا نقدینگی رو برداره بره بالا. ما توی هر دو جهتش میتونیم که وارد بشیم، فقط باید ببینیم که چه کندلی ساخته میشه و چجوری حرکت میکنه. دیروز که ما رو گول زد، من فکر میکردم نزول میخواد بکنه، خیلی پرقدرت اصلا کند رفت بالا و ما جا موندیم از اون معامله باز شدن بازار، به خاطر اینکه ریسکش بالا میتونست باشه، چون پیروز هم همچین اتفاقی واسم افتاد، ریسکش رو نپذیرفتم، با خودم هضمش نتونستم بکنم که وارد بشم. برای همین تو لگ دومش خواستم وارد بشم که اونم تا لبه تیپی دومون رفت و ولی برگشت پایین. حدوداً 6 دقیقه دیگه بازار باز میشه. ما بریم تایم اصلی خودمون رو ببینیم. بله من نقاط رو مشخص کردم، این همون FVG هستش که توی تایم 1 ساعته با 15 دقیقه به صورت یک گره هست و عدد روند هم هست اینجا، عدد 54600 تقریبا این هول و هوش، و میتونه که مهم باشه. حالا فعلا که داره کندلای سعودی میزنه تا ببینیم که میخواد چجوری حرکت بکنه. سقف و کف روز رو من مشخص کردم، اینها نقاط مهم من هستن دیگه. بعد ببینیم که چطور میخواد عکس العمل نشون بده بازار. خدمت شما عرض شود که معامله دیروزمون رو هم که دیدید به چه شکل بود، تا لبه تیپی 2 ما اومد و اما اومد ما این ریسک فری ما رو تاچ کرد، یه همراهی نکرد با ما دیگه که بخواد به ما معامله خوب بده. خب حدودا 5 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من نقاط رو مشخص کردم، فعلا استاپ میکنم ویدیو رو، با باز شدن بازار در خدمتتون هستم. بله درود مجدد خدمت دوستان. حدوداً 40 ثانیه دیگه بازار باز میشه، ببینیم که چه عکس العملی نشون میده. بازار باز شده، فعلا داره نوسان میکنه. خب این نوساناتش حالا دیروز که خیلی پرسرعت رفت بالا، البته با قدرت هم رفت بالا، پیروز نوسان داشت، پیش پیروز که اصلا خیلی، روز دوشنبه یه معامله ما گرفتیم که اگر مثلا چون معامله سل گرفتم من ضرر شد، ولی خب بعدش رفت سقف و شکون، من اگر تو سقف تاییدیه هم داد وارد می شدم اونم باز ضرر می شد. نوسان خیلی بدی بود، یعنی اجتناب ناپذیر بود قشنگ. بله خیلی پرقدرت و پرشتاب رفت بالا، نقدینگی بالا رو برداشت. بذار ببینیم به سقف میرسه. من وارد یک معامله فروش میشم دوستان، خیلی دیر وارد شدم، زودتر باید وارد میشدم متاسفانه، و احتمال داره الان تو این نوسانش من استاپ بخورم. حالا امیدوارم که حرکتش رو بکنه، دوباره حمله نکنه به سقف. خب من میتونم تیپی دوم رو هم بذارم. خب تیپی یکانه ما رو دید، من ریسک فری میکنم. نوسان به شدت بالا، میتونه خیلی پرسرعت بیاد ریسک فری ما رو بزنه دوباره بیاد پایین، کاری که گاهی اوقات میکنه دیگه واقعا. خب لگم توی 5 دقیقه این لگ بود، اومد به سقفش رسید. من یه ذره وایسادم که تاییدیه بگیرم، ولی خب دیگه خیلی سریع اومد پایین. من اینجاها باید وارد میشدم، اینجا وارد میشدم، استاپم میافتاد پشت سقف.
ولی خب حالا خدا رو شکر شروع کرده حرکتش رو. ببینیم که آیا میده تیپی 2 ما رو. پر سرعت یک کوچولو دیگه بیاد پایین تیپی ما. بله نه تیپی 2 ما رو بهمون داد. خدا رو شکر تونستیم که امروز معامله سوددهی رو داشته باشیم و اینکه تا ببینیم که ادامه راهش چجوری میخواد بره دیگه. الان رسیده به نقطه مهم، میتونه حالا یه ذره بالا بزنه بیاد، ولی خب فکر کنم بیشتر بخواد بریزه. در صورت این هم از معامله امروز ما. بله دیدید که معامله امروز به چه شکل پیش رفت. من یه مقداری دیر وارد شدم، البته جای بعدی هم وارد نشدم، بعد یه مقدار ولی زودتر میتونستم وارد شم، ولی خدا رو شکر تونستیم که تیپی 2 مون رو بگیریم و امروز رو با سود خارج شیم از معامله. در صورت خیلی ممنون که همراه هم بودین. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. لطفاً لایک، سابسکرایب و زنگوله هم بزنید که من محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا و آخرین روز هفته و آخرین لایف ترید هفته شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.